guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to another English class with us, Learn and Enjoy. In this video, we're going to learn the superlative form and how to make these adjectives. سلام همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه و درس دیگه از زبان انگلیسی از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. در درس امروز می‌خوایم صفت‌های عالی یا برترین رو با هم یاد بگیریم. Superlative form. در سطح گذشته ما comparative adjectives رو خونده بودیم، صفت‌های برتر یا تفضیلی. اگر اون درس رو ندیدید بهتون توصیه میکنم اول برگردید اون درس رو کامل ببینید، چون این دو تا درس کاملا به هم مرتبط هستن. اگر اون رو یاد بگیرید درس امروز رو خیلی سریعتر و راحت‌تر میتونید یاد بگیرید و ازش استفاده کنید. But before we start, subscribe our channel and hit the bell to get informed of our latest videos. So, let's get started. Superlative adjectives. We use superlative form to compare one person, one object, one animal, or one thing to several others or to a whole. Superlative adjectives صفت‌های در فارسی بهشون میگیم صفت‌های عالی یا صفت‌های برترین. اگه بخوایم کلمه عربی که عالی است استفاده نکنیم، صفات برترین یا صفات عالی گفته میشه. صفت‌هایی هستند که آخرشون ترین داره، در واقع بزرگترین، کوچکترین، زیباترین، هیجان انگیزترین و حالا هر صفتی از این دست بهشون میگیم superlative form in English. خب برای چی از superlative form استفاده میکنیم؟ قبلا ما درس comparative رو داشتیم. In comparative form we compared one to one. در شکل صفات تفضیلی یا برتر، بهتر، بدتر، زیباتر، بزرگتر، ما یک شخص، یک چیز، یک شیء رو با یکی دیگه، یعنی یکی رو با یکی مقایسه می کردیم. این از این زیباتره، اون از اون زشتره، این درس از اون درس سختره یا آسونتره. در سوپرلاتیو فرم ما یکی رو با یک کل یا با بیشتر از یکی مقایسه میکنیم. مثلا اگر بخوایم فرضاً 3 تا شهر تهران، قم و کاشان رو فرض کنید مقایسه کنیم، میگیم تهران بزرگترین شهر هست از بین این 3 تا شهر، یعنی از بین یا از 2 تای دیگه بزرگترینه. ولی اگه فقط تهران با قم باشه میگیم تهران بزرگتر هست. پس اگر یک شیء، شخص، شهر، حیوان، هر چیزی یکی رو، یک دونه رو با بیش از یکی بخوایم مقایسه کنیم یا در کل دنیا یا در کل اون نوع بخوایم بگیم، از superlative form استفاده میکنیم. For example, as we say, Paris is the most beautiful city I've ever seen. خب پاریس زیباترین شهریه که من تا حالا دیدم. Paris is the most beautiful city I've ever seen. Now, there are some rules to make superlative adjectives. برای ساختن صفت‌های برترین یا عالی superlative form قواعدی وجود داره. این قواعد خیلی زیاد شبیه قواعد comparative form هستن. اگر درس comparative رو ندیدید برگردید حتما اون درس رو ببینید، این دو تا درس کاملا به هم وابسته هستن. The first rule is that for comparative form, for one syllable adjectives like tall, short, big, small, for one syllable adjectives we added er to make comparative form. Now here for superlative form, to make superlative form, for one syllable adjectives we should add the before the adjective and est to the end. پس یادتون نره در حالت سوپرلاتیو حتما آرتیکل the رو داریم، حرف تعریف the رو داریم، قبل از صفت میذاریمش. به صفت هایی که یک بخشی هستن معمولا اصولا est اضافه میشه. For example, we have clean, the cleanest. She is the cleanest person I've ever seen. My room is the cleanest room in the house. اتاق من تمیزترین اتاق خونه است. Or young, the youngest. He is the youngest in his class. اون توی کلاسش کوچکترینه، جوانترینه، یعنی سنش از همه کمتر هست. داریم یک نفر رو با یک کلاس مقایسه میکنیم دیگه. پس the داریم و est. But there are some spelling rules or changes for one syllable adjectives. If our adjective consists of 3 letters like big, b, I, g, big, or
the last three letters have CVC structure. We have already talked about it. Consonant, vowel, consonant. The last consonant doubles. ما قبلا این ساختار CVC رو داشتیم، جایی که می‌خواستیم ing اضافه کنیم. در comparative form هم در موردش صحبت کردیم، در مورد فعل هایی که ایدی می‌گرفتن بعضیاشون این قاعده رو داشتن. اگر صفت ما فقط از 3 حرف تشکیل شده باشه، یا حالا مثل thin 4 حرف داره، یا مثل صفت چی دیگه، صفت های دیگه ای که 4 حرفی باشن، حالا خاطرم نیست. اگر 3 حرف آخرش رو در نظر بگیریم، الان توی thin ستای آخر رو ببینید. H is consonant, I is vowel, N is consonant. And also in big, B is consonant, I is vowel, and G is consonant. In this situation, the last consonant doubles. حرف بی صدای آخر چی میشه؟ double میشه. پس الان توی biggest میبینیم double G داریم. The biggest. Elephant is the biggest animal on land. فیل بزرگترین حیوان خشکی است. Or she is the thinnest girl I know. او باریکترین، لاغرترین یا باریکندانترین دختریه که من میشناسم. Another rule, the adjectives that end in Y. To add est, Y changes to I, and then we add est. Like dry changes to the driest, and Y changes to I. For example, we say summer is the driest season. تابستون خشکترین فصله. And there is another rule, the adjectives that end in E, we just add S and T. اینجا دیگه خودشون ای دارن، پس یه ای دیگه ما اضافه نمی کنیم، یعنی EST اضافه نمیشه، فقط S و T اضافه میکنیم. Like nice, the nicest, or large, the largest. خب این از صفتهای یک سیلابی یا یک بخشی. بریم ببینیم که در مورد صفتهای دو بخشی و بیشتر باید چیکار کنیم. For two-syllable adjectives that end in Y, two-syllable adjectives ending in Y, just like one-syllable adjectives ending in Y changes to I and then we add EST again. صفت‌هایی که دو بخشی هستند، مثل happy، مثل easy، مثل heavy یا pretty، این صفت‌ها هم وای به آی تبدیل میشه و قبل از صفت د میذاریم، بعدش est. در واقع یادتون باشه برای superlative form کلا ما قبل از صفتمون the رو میذاریم. حالا بقیهش مهمه. For example, happy, the happiest. He is the happiest child I've ever seen. اون شادترین بچه‌ای که من تا حالا دیدم. Or easy, the easiest. This lesson is the easiest lesson in the whole book. این درس آسان ترین درس کتابه، تمام کتابه. Or heavy, the heaviest. I think elephant is the heaviest animal. من فکر میکنم که فیل سنگین ترین حیوان هست. Pretty, the prettiest. I think she's the prettiest girl. من فکر میکنم اون زیباترین دختره. Then we go to other two-syllable adjectives and three or more syllable adjectives. خب دو بخشیایی که وای داره رو میذاریم کنار، میرسیم به صفتهای دو بخشی دیگه و حالا سه بخشی و بالاتر، یعنی دیگه غیر از دو بخشیایی که وای داره هر صفت دیگه‌ای که موند و تعداد بخش‌هاش هم بیشتر اگر باشه. Here we do not add est. اینجا دیگه est رو فراموش کنید دوستان. We add the most. در comparative form the more استفاده می‌کردیم. For example, I am more careful than him. من از اون محتاط ترم. Or Rose is more beautiful than I don't know Jasmine. خب روز زیباتر از یاسه مثلا. اونجا more استفاده می‌کردیم، اینجا the most میاریم. For example, careful or careless. They have two syllables. We say the most careful or the most careless. خب یعنی با احتیاط ترین، محتاط ترین یا بی دقت ترین، بی احتیاط ترین. For three or more syllable adjectives, we have beautiful, four syllable, expensive, 3 syllables, interesting, 4 syllables. To these adjectives, we also put the most before the adjective.
like the most beautiful. I think rose is the most beautiful flower in the world. من فکر میکنم روز زیباترین گل دنیاست. Or the most expensive. He has the most expensive house in the city. او گرونترین خونه رو توی شهر داره. داریم خونه یک نفر رو با کل خونه‌های شهر مقایسه میکنیم. Or the most interesting. This story is the most interesting one I've ever read. این داستان جالب ترین داستانیه که تا حالا خوندم. از بین تمام داستانایی که خوندم، حالا 2 تا 3 تا یا 100 تا داستان خوندم، این جالب ترین هست. یه نکته دیگه، اگر بخوایم بگیم که کمتر از همه اون ویژگی رو داره، به جای این the most میتونیم از the least استفاده کنیم. اینو حواستون باشه. مثلا به جای اینکه بگیم the most beautiful میگیم the least beautiful. در واقع اینجا درجه بندی رو تو صفت beautiful داریم. زیباترینه یا کمتر از همه زیباست، یعنی در نهایت قشنگی رو داره. 3 تا چیز مختلف که هر 3 تا قشنگ هستن. این از همه قشنگتره یا قشنگترینه، این یکی کمتر از همه قشنگه. میتونیم بگیم this is the least beautiful but that one is the most beautiful. This watch is the least expensive but that one is the most expensive. مثلا 3-4 تا ساعت دیدید میخواید انتخاب کنید، همشون هم گرونن نسبتاً، ولی یکیشون گرونترینه the most expensive و از بین اون 4 تا یکیشون میشه the least expensive، کمتر از بقیه گرون هست. پس the least رو هم به این معنا و با این حالت میتونید استفاده کنید. همچنان با من همراه باشید. چند تا استثناء داریم و چند تا نکته خیلی کوچیک که اونا رو هم بگیم و درس رو تمومش کنیم. There are some irregular adjectives that change in their form. 5 تا صفت داریم، در واقع شاید حالا بتونم بگم 6 تا، که اینها تغییر میکنن بی‌قاعدن. برای comparative form هم اینها بی‌قاعده بودن، تغییر میکردن و من جهت یادآوری هم comparative form و هم superlative form این صفت ها رو نوشتم. Good changes to better for comparative form and the best. She is the best student in class. اون بهترین شاگرد کلاسه. یا مثلا میگیم Mary is better than Alice in math. مری توی ریاضی از الیس بهتر هست. پس better میشه بهتر، the best میشه بهترین. For bad we have worse as comparative form and the worst as superlative form. bad بدتر، بدترین the worst. Far, farther or further for comparative form. The farthest or the furthest as superlative form. خب دور میشه دورتر. برای far ما 2 تا کلمه داریم، farther داریم و further با u. و برای دورترین هم the farthest میتونیم استفاده کنیم، هم the furthest. For example, if we consider Iran, Turkey, Greece and England, we can say England is the farthest. نسبت نزدیکی این کشورها به ایران. خب ترکیه که همسایه‌مونه، بعدش یونان هست، انگلستان دورتر از همه است. پس میتونیم بگیم England is the farthest or England is the furthest. دورترین هست. For little we can say less and the least. خب little یعنی کوچیک یا کم، اینجا less میشه کمتر. The least رو هم که رو تخته قبل براتون گفتم میشه کمترین. این هم میتونه به تنهایی به کار بره، هم میتونه در کنار یک صفتی به جای the most به کار بره. The most expensive, the least expensive. یا مثلا میگیم که this city is really hot in summer so it has the least tourists. پس این صفت least میتونه یا حالا در واقع یه جورای کوانتیفایرمون هست، میتونه قبل از اسم هم به کار بره. یعنی این شهر گرمه، پس در تابستان یا حالا الان که گرمه کمترین توریست رو داره. توریست ناونه دیگه، صفت نیست. This city is very hot so it has the least tourists in summer. کمترین توریست رو در تابستون داره. و برعکسش برای much و many میتونیم از more استفاده کنیم به معنی بیشتر and the most بیشترین. پس یکی ما این the most رو داریم که کنار صفت ها میشینه که اونجا فقط ترین معنیش میکنیم، مثل the most beautiful زیباترین. ولی اگر the most به تنهایی به کار بره میگیم که in spring there are the most tourists
in Iran. در بهار بیشترین تعداد توریست یا بیشترین توریست ها در ایران هستن یا به ایران میان. پس اینجا باز هم the most رو ما میتونیم کنار یک اسم به کار ببریم. خب دو تا نکته اینجا داریم. گفتیم که صفت هایی که یک بخشی هستند est میگیرن. We said that one syllable adjectives take the plus est as superlative form. But there are 4 adjectives that we cannot add est to them. We should put the most. برای این 4 تا صفت ما est نمیذاریم. fun ما funest نداریم. rightest نداریم. realist نداریم اینها رو. پس صفت های fun, real, right و wrong but the most به کار میرن. The most fun. It was the most fun story. It was the most real thing. واقعی ترین چیزی بود که من دیدم. Or the most right. You are the most right. یعنی در واقع اینجا یعنی از همه بیشتر حق با توه. Or the most wrong. That was the most wrong answer. اون اشتباه ترین پاسخ بود. پس با این صفت ها ما the most استفاده میکنیم. این برخلاف قاعده کلیمون هست. And one more thing. There are some 2 syllable adjectives to which we can add both est and we can use most with them. چند تا صفت هم هستن که هم میتونیم باهاشون est به کار ببریم هم most. یعنی هیچ کدوم از این حالت ها باهاشون غلط نیستن. For example, clever, it has 2 syllables. Clever, we can say the most clever or we can say the cleverest. Tom is the most clever student in his class or he is the cleverest member of his family. باهوشترین عضو خانواده‌شه. Simple, we can both say the most simple or the simplest. For quiet, آروم بی سر و صدا. The most quiet and the quietest. This place is the quietest place around here. اینجا آروم ترین جا در این اطراف هست. Or narrow, we can say the most narrow or we have the narrowest. پس برای این صفت ها هم هر 2 تا فرم رو میتونیم به کار ببریم. این بود از درس Superlative Form. حتما تمرین های پایان درس رو حل کنید. شکل صحیح صفت هایی که براتون گذاشته شده در پرانتز رو بنویسید و پاسخش رو جلسه بعد حتما چک کنید که اگر چیز رو اشتباه کردید یا از قلم افتاده فراموش کردید بتونید یاد بگیرید. دوستان عزیزم این درس هم تموم شد. درس خیلی ساده و راحتی بود. با یک کمی تمرین کامل میتونید یاد بگیرید. لطفا فراموش نکنید تمرین های پایان درس رو حل کنید و پاسخ اونها رو در ابتدای جلسه آینده میتونید مشاهده کنید و ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید. کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.